انتخابات این زخم ناسور افغان ها صد راه برای پیشرفت و کارگزاری های نرمال مردم شده است. این روند که از آغاز این سال ظاهر شد با این همه چالش ها میمان ناخوانده ای افغان ها شده است. هر افغان برای رسیدن به پایان این کارزارها امید بسته است. هر دو تیم با هم نشست های مشترک دارند تا با آخرین روند برسند. آقای جانکری وزیر خارجه آمریکا برای گره‌گشایی بنبست های انتخاباتی دوبار به افغانستان آمده است. اما اینکه این نشست ها به کجا انجام میدن و جزئیات توافق هر دو نامزد چی هستند با جیمز کنینگهام سفیر ایالات متحده آمریکا گفتگو کردیم و پس از آن آصف آشنا را در استودیو روی این موضوع فرا میخوانیم. بینندگان عزیز سلام بر شما. بعد گفتگوی ویژه با من محمد قیس رحمانی خوش آمدید. در این برنامه گفتگوی ویژه داریم با جیمز بی کنینگهام سفیر ایالات متحده آمریکا در افغانستان. در نخست تشکر از اینکه فرصت مصاحبه را مساعد ساختید. به عنوان نخستین پرسش میخواهم بپرسم که جزئیات نشست شما با آقای جان کری چی بود؟ خب آقای جان کری برای نظارت و ارزیابی از پروسه ساخته شده که در سفر اول خود مشخص کرده بود آمده بودند و با هر دو نامزد و تیمهایشان صحبت کردند و تشویق کردند که با هم کار کنند و پروسه تفتیش را به گونه درست برگزار کنند. اما مشخصا روی توافق سیاسی و فرمول حکومت جدید صحبت کردند که هر دو نامزد برای آن آمده بودند، ولی با آن هم آنها را تشویق کردند و زمانی که به اینجا رسیدند از توافق هر دو نامزد در اخیر مذاکرات خرسند شدند و بسیار خرسند شدند، قسمی که مردم افغانستان خرسند شدند و همچنان از این خرسند شدند که گفتگوها برای توافق سیاسی بین دو نامزد جریان دارد. He was very pleased to see that, as I think Afghans were as well. And we're pleased to see that the political discussions are now taking place between the two camps. پس از رفتن آقای جان کری آیا شما با نامزدان ریاست جمهوری دیدار داشتید؟ آیا ما با آنها ملاقات کردیم؟ بله، ما با هر دو آنها ملاقات کردیم. خب جزئیات این دیدارها چی بود؟ خب آنها به جزئیات نرسیدند، اما آنها خود را آماده نشان دادند. قسمی که شما میدانید آنها تیم های کوچک و بزرگ را دارند که روی بعضی موضوع ها همکاری می کنند و تمام موافقتنامه ها و توافقاتی که صورت می گیرد توافقات اصلی هستند و توافقات هستند که آنها باید روی آن بحث کنند و اکنون آنها روی این کوشش دارند که بتوانند روی موضوعات توافق کنند. خب یک چیز که آقای غنی گفته است که اگر ما پیروز این انتخابات باشیم حکومت را همین گونه دوام می دهیم. حکومت ریاستی است و ما حکومت ریاستی می سازیم. شما در این مورد چی می گویید؟ ما در جریان نیستم که آقای غنی این حرف را گفته باشند. به خاطر که این به گونه در مقابل قانون اساسی افغانستان قرار می گیرد. سخنگوی آقای غنی و همچنان آقای غنی این موضوع را گفتند و گفتند که نظام فعلی را ادامه می دهند. من در این مورد که وای گفته باشه خبر نیستم. من در کل از دوام حکومت فعلی که آقای غنی گفته است در جریان نیستم، ولی چیزی که من میدانم این است که برای حکومت بعدی آمادگی میگیرد و این رئیس جمهور میتواند از میان این دو نامزد ریاست جمهوری باشد. خوب چی فکر میکنید که در حکومت بعدی چگونه یک حکومت خواهیم داشت و آینده حکومت وحدت ملی چگونه خواهد بود؟ چیزی که دقیقا میتوانم برایتان بگویم این است که نامزدان ضرورت دارند که با هم کار کنند، قسمی که همین اکنون کار میکنند. تصویر کلی حکومت آینده میتواند این گونه مشخص شود که هر دو با همکاری با هم کار میکنند و رئیس جمهوری که تعیین می شود مطمئناً توسط مردم افغانستان حمایت می شوند. این یک وظیفه مشکل است، قسمی که از مبارزات انتخاباتی قبل از انتخابات بیرون آییم. اما هر دو نامزد بر این توافق دارند که با هم کار کنند و این مشخص می سازد که این برای آینده کشور چقدر مهم است. Knowledge of how important this is for the future of the country. It is clear that some parts of این واضح است که بعضی از اعضای هر دو تیم از داشتن حکومت وحدت ملی راضی نیستند. پیام شما با آنها چیست؟ پیام من با آنها این است که افغانستان در یک مقطع تاریخی است که رئیس جمهور بعدی نیاز دارد تا مردم افغانستان با آن مشروعیت بدهند. این مشکل است که پس از رقابت شدید انتخاباتی به همکاری ها میان دو نامزد شاهد باشیم. این رقابت ها همچنان در زمان تفتیش آرا وجود داشت و این غیر قابل فهمیدن است. ولی
این که رئیس جمهور جدید انتخاب می شود نیاز دارد تا سوی مردم و نهادهایی که در افغانستان هستند حمایت شوند و اینها باید روی این کار کنند که هر دو نامزد ریاست جمهوری با هم چگونه همکاری داشته باشند و مردم هم باید برای رئیس جمهور مشروعیت بدهند و حمایت کنند. اگر این حمایت وجود نداشته باشد من از کامیاب نشدن رئیس جمهور جدید در حراس هستم. یکی از اعضایی که موافق بر ساختن حکومت وحدت ملی نیست آقای والی عطا است. شما در آخرین دیداری که با وی داشتید چی بحث کردید و برای وی چی گفتید؟ خب ما همین پیام را نیز به وی گفتم که رئیس جمهور بعدی که در حکومت افغانستان انتخاب می شود باید از سوی مردم مشروعیت داشته باشد و هر دو نامزد این را درک می کنند و من کوشش کردم که برای وی عطا این موضوع را شرح بدهم که چرا این حرف خیلی مهم است برای تاریخ افغانستان و من همچنان برایش گفتم که برگزار کردن مظاهره با سرگ ریختن ها مفید نیست در وضعیت کنونی کشور. این وقتی است که فکر می کنم مردم افغانستان می خواهند با هم کار کنند و رهبری مشترک را به عهده بگیرند و می خواهند یک مسیر قوی را در حکومت بعدیشان شاهد باشند. وضعیت کنونی افغانستان را چگونه ارزیابی میکنید؟ قسمی که پروسه تفتیش آرا هم شروع شده، شما همچنان پروسه تفتیش را چگونه ارزیابی میکنید؟ پروسه تفتیش آرا خیلی بطی پیش میره نسبت به آنچه که امیدوار بودیم، ولی این خیلی کامل است و این یک پروسه تفتیش همه جانبه است که مسئولیت آن را سازمان ملل متحد بر عهده گرفته است. لحاظا در این مسیر خیلی فراز و نشیب هایی است که پروسه آرا باید تفتیش شود و مردم افغانستان هم شاهد آن باشند. با این حال تمام نگرانی ها برداشته می شود، همان گونه که تفتیش آرا آغاز شده است و روی صندوق های مشکوک تفتیش صورت می گیرد، همه چیز خوب پیش می رود و ما مطمئن هستیم که سازمان ملل متحد و کمیسیون مستقل انتخابات در این مرحله کامیاب خواهند شد و ما آرزو می کنیم که نگرانی ها برداشته شود و این پروسه مشروعیت قانونی داشته باشد. UN and the IEC have the support that they need to move forward as rapidly as possible through the process and we're hoping that the pace will accelerate now that they're doing the special scrutiny part of it as well as the regular audit. Okay, how much is your confidence? شما چقدر مطمئن هستید که آقای جان کری در آینده بار دیگر به افغانستان نمی آید و روی موضوع انتخابات حرف نمی زند؟ Well, the process is now moving ahead. روند تفتیش به گونه خوب پیش می رود و این واقعاً به دست اردو نامزد ریاست جمهوری نیست و تا هنوز کدام برنامه برای آمدن بار دیگر آقای کیری در میان نیست و من فکر می کنم که وای پروسه را از همانجا تعقیب می کند و خواهد دیدیم که این همه تا یک هفته دیگر حل خواهد شد. Okay, Mr. Cunningham. خوب آقای کنینگهام، من می‌خواهم پرسش این گونه مطرح بسازم. در نشست ناتو که در آینده نزدیک برگزار می‌شود، چی فکر می‌کنید؟ اگر این روند خاتمه نیابد و رئیس جمهور مشخص در افغانستان نداشته باشیم، کدام یکی از نامزدان باید در آن نشست شرکت کند؟ نظر شما چیست؟ Which candidate must join the NATO meeting? What is your opinion? Well, as you know, we have all خب قسمی که شما میدانید ما از نامزدان حمایت همه جانبه کردیم. ما رئیس جمهور کرزی را داریم و حمایت کردیم تا رئیس جمهور جدید مشخص شود و برای نشست ناتو آمادگی بگیرد، چون این مهم است و این یک فرصت مناسب برای کشور شما و رئیس جمهور بعدی شما است تا در استیج های جهانی قدم بزنند و همکاری های جهانی را به خود پیدا کنند و این برای یافتن همکاری های جهانی مهم است. من ترجیح می دهم که بالای همان هدف تمرکز داشته باشید و در مورد این که اگر نتوانید مراسم تحلیف رئیس جمهور را پیش از این نشست بجا آورید فکر نکنید. پرسش بعدی من به وضعیت امنیتی افغانستان برمیگردد. به نظر شما زمانی که امریکا و جامعه جهانی در افغانستان در امر مبارزه با شورشیان فعالیت می کنند، چرا در اینجا جنگ خاتمه نمی یابد؟ We hope it would end. ما آرزو داریم که این جنگ خاتمه یابد. بدبختانه این به طالبان برمیگردد. ما آرزو میکنم که رئیس جمهور جدید ظرفیت برگزاری مذاکرات صلح را داشته باشد، همان قسمی که کرزی در این امر قدم گذاشت و ما امیدوار هستیم که رئیس جمهور جدید این را وارد مرحله جدید بسازد. A serious discussion about peace with the Taliban.
I hope the next president will take that up and bring How do you assess these negotiations? شما مذاکرات صلح را در زمان حکومت کرزی چگونه ارزیابی می‌کنید? Which is holding by Mr. Karzai. Well, unfortunately, the President Karzai has not been able. بدبختانه که رئیس جمهور کرزی نتوانست در این امر مبارزه جدی کند. قسمی که میدانم برنامه جدی را در این راستا دنبال میکرد. ما امید داریم ما برای مدت طولانی در این امر مبارزه کردیم و این را برای افغانها نسبت میدهیم. پروسه صلح و مذاکره به دوش افغانها است و اما آنها را در این راستا حمایت میکنیم. Okay, how much is your confidence that تا چه حد شما مطمئن هستید که رئیس جمهور جدید می تواند پروسه صلح را به گونه خوب تعقیب کند تا افغان ها در فضای صلح زندگی کنند؟ خوب امیدوار هستم که در آینده نزدیک شاهد پیشرفت در این موضوع باشیم ما افغان ها را در امر رسیدن به صلح کمک می کنیم و ما همچنان این همکاری های خود را با حکومت جدید نیز ادامه می دهیم یک موضوع که پاکستان همواره در سرحدات افغانستان حمله می کند. چرا جامعه جهانی و آمریکا در این امر عکس العمل نشان نمی دهند؟ Well, we do show a reaction to Pakistan. This is fundamentally a political issue. ما عکس العمل خود را در مقابل پاکستانی ها داشتیم و این اساس یک موضوع سیاسی است. ما به طور مستقیم با پاکستان صحبت کردیم تا یک مذاکره صلح میان مقام‌های افغانی و پاکستانی را برگزار کنند تا در مورد سرحدات توافق کنند و مشکل را حل کنند و این برای هر دو طرف خیلی مهم است این یک موضوع کلیدی برای کشور شما است که چطور میتونید مذاکره برگزار کنید که مشکل هر دو کشور در آن بازتاب پیدا کند Okay, when the BSA is not signed by اگر پیمان امنیتی میان افغانستان و آمریکا امضا نشود، عکس العمل شما در این مورد چی خواهد بود؟ I'm confident that our security من مطمئن هستم که این پیمان توسط رئیس جمهور آینده افغانستان امضا خواهد شد. هر دو نامزد ریاست جمهوری به این تعهد کردند که امضای پیمان امنیتی در برنامه اول کاریشان است و من فکر می کنم که این قدم خیلی مهم است و روابط افغانستان و آمریکا را در آینده مشخص می سازد. به عنوان آخرین پرسش پیام شما به مردم افغانستان و دو نامزد ریاست جمهوری و همچنان جامعه جهانی که در افغانستان حضور دارند چیست؟ من فکر می کنم که این وقت جدید در تاریخ افغانستان برای افغان ها است. این تصمیم از مردم افغانستان است که رهبرشان را تعیین می کنند و قدم تازه‌ای را برمی دارند. ما آرزو دارم و من مطمئن هستم این یک فرصت جدید برای رئیس جمهور جدید و حکومت تازه است تا به صورت سالم به اینجا قدم بردارند و جامعه جهانی و آمریکا هم به عنوان متحد در این راستا حمایت می کنند. The United States and our partners want to continue to provide to your country. تشکر از ماهی ساختن فرصت مصاحبه آقای کنیمی. بینندگان عزیز باز هم خوش آمدید. آقای آشنا میخواییم به عنوان نخستین پرسش ای رو بپرسم که آقای کنینگهم چگونه با این اطمینان گفته میتونه که انتخابات افغانستان دیگر با آخر خط رسیده و رئیس جمهور جدید هم تا ایندی نزدیک میتونه تعیین شود؟ تشکر با درود به شما و بینندگان. یک چیزی که واضح هست سفیر ایالات متحده آمریکا و وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا در آخرین دقیقه وقتی مسئله انتخابات رفت روی خط بحران و تنش ساز شد و مشروعیت انتخابات زیر سوال رفتن اینا پا پیش گذاشتن برای عبور از همین بنبست و دور زدن بحران های احتمالی و بحث مذاکره و توافق سیاسی رو پیش کردن به جای پیچیدن روی مشخص شدن سرنوشت مشارکت سیاسی و اراده سیاسی مردم افغانستان چون اینا می فهمند که ادامه راه را بر مبنای توافقات سیاسی قرار است پیش بریم و پرونده انتخابات و پیچیدگی های انتخابات و عمق سنگینی تقلب در انتخابات به گونه‌ای هست و به گونه‌ای اعمال و اجرا شده که دیگه
مسئله برگرداندن شفافیت و پاسداری از آرای مردم یک مقدار مشکل شده و پذیریش این نتیجه برای هر دو تیم مشکل شده و مشروعیت انتخابات زیر سوال رفته. بنان وقتی از توافق سیاسی حرف میزنیم و در دو سفر جان کری انجام شده در افغانستان و در سفر دوم متن توافقنامه سیاسی بیرون شده و زمین به صورت زمیمت توافقنامه دور اولش هم بیرون شده و در دسترس مردم افغانستان قرار گرفته، بر همین مبنا از یک اعتماد سیاسی حرف میزنن که خب سرنوشت انتخابات به زودی نتیجهش معلوم میشه. جا داره که یک نکته رو واضح کنیم که انتظار ما این بود که سفیر آمریکا واضح میساخت که سرنوشت انتخابات بر مبنای توافق سیاسی مشخص میشه، نه اینکه بیای بگه که خب نتیجه انتخابات معلوم میشه. حالا مشخصا تعهد هر دو نامزد و عملکردهای که در این چند روز هر دو نامزدی ریاست جمهوری دارن با آن دست پنجه نرم میکنن، تا چه اندازه به گفتگوهای سفیر آمریکا در افغانستان وفق داره و تا چه اندازه شما پایان حکومت پایان این بنبست انتخابات در ذهنتون مجسم کرده میتونید؟ خب بحث توافقات سیاسی جدی هست. اگه به صورت کل یک نظر اندازی کنیم برای مصاحبه آقای کنینگهام از همکاری مردم و مشروعیت دهی مردم برای رئیس جمهور آینده 3-4 بار صحبت کرد و به گونه 4 بار چرخید به اینکه حکومت بعدی در نتیجه همکاری نامزدان باید شکل بگیره و رئیس جمهور آینده برای چگونگی حکومت داریش به حمایت مردم نیاز داره و مشروعیت باید مردم باید مشروعیت بده به حکومت آینده و همکاری هر دو تیم میتونه مشروعیت رو بیشتر بکنه و گفت من حراس دارم از اینکه مشروعیت پایین بیاره. پرسش همین گونه مطرح میشه که مردم با کجا مشروعیت بتن؟ به این دو نامزده که این گونه انتخابات طولانی ساختن و با بنبست مواجه ساختن؟ بحثی است که خب وقتی سفیر آمریکا میگه که هر دو نامزد باید همکاری بکنه برای اینکه حکومت آینده رو ایجاد بکنه و مسیر آینده رو باید در همکاری هم باید پیش بره و ادامه بده، معنیش است که خب مشروعیت انتخابات زیر سوال رفته. برای من معنی رقم میفهمم که خب پروسه انتخابات و مشروعیت لازم را که داشت و متاسفانه پروندش بسته شد و ادامه راه را بر مبنای توافقات سیاسی ما پیش میریم نه بر مبنای اراده سیاسی. حالا مشخصا به عنوان یک افغان شما این همکاری ها را چگونه بررسی میکنین تا این دم؟ معنی حرفی است که وقتی 3-4 بار در یک مصاحبه کوتاه سفیر آمریکا از مشروعیت و نیاز حکومت آینده و مشروعیت دهی مردم هسته، برای ما گیج کننده است که اگر از مشروعیت اراده سیاسی مردم صحبت میکنیم خب معنیش همو برگشتن به آرای پاک مردم افغانستان است که او با توجه به آنچه به زیر عنوان پروسه تفتیش انجام میشه، آقای سفیر گفت که خب تفتیش به صورت نرمال ادامه داره و همه چیز خوب پیش میره. من فکر میکنم اینطوری نیست، تفتیش اصلا نرمال پیش نمیره و همه چیز اصلا خوب نیست. آنها روند تفتیش خیلی بطی گفتند و اما به گونه ای که روند تفتیش کامل است گفتن که بطی پیش میره، اما گفت همه چیز خوب پیش میره، کامل است، کامل هست. با توجه به آنچه میگذره روزمره در درون کمیسیون مستقل انتخابات و از روند تفتیش و اسناد و مستندات که از او روی فیسبوک و رسانه ها میه و تنش هایی که بین ناظران هر دو تیم میایه و توقفاتی که در پروسه تفتیش آرا میه، باور می است که این پروسه خوب پیش نمیره و نمیتونه از پس اعمال شفافیت و پاسداری خب هدف سفیر آمریکا در افغانستان با این حصار و مطلبشون چی میتونه باشه؟ به نظر میرسه که ایالات متحده آمریکا هم در افغانستان در یک ناگزیری گیر کرده که او ناگزیری برمیگرده به یک گستره از اشتباهات سیاسی اینا در زمینه چگونگی پاسداری از دموکراسی و تطبیق دموکراسی یا نهادنه‌سازی روند نهادنه‌سازی و کار با دموکراسی در افغانستان. وقتی در پایان 13 سال حضور بسیار سنگین نظامی و همکاری های بسیار تکنیکی و سیاسی برای کار برای تحقق دموکراسی در پایان این قصه و بعد از چند دور تجربه انتخابات پارلمانی و ریاست جمهوری، وقتی دو بار انتخابات ریاست جمهوری برگزار میشه و به نتیجه نمیرسه و پایانش در نتیجه انتخابات بر مبنای رأی مردم نه بلکه بر مبنای توافقات سیاسی انجام میشه، من فکر میکنم این میتونه هم یک شکست سیاسی در عرصه دموکراسی بر ایالات متحده آمریکا در افغانستان باشه. حالا مشخصا میدونم که
این انتخابات افغانستان چی ربطی میتونه داشته باشه به امریکا؟ بنبست انتخابات افغانستان ظاهرا توسط دو نامزد ریاست جمهوری ایجاد شد و این بنبست را خود افغان ها ساختن. حالا چگونه شما ربط میتین این بنبست ها را و این انتخابات افغانستان با ایالات متحده امریکا؟ خب مسئله 13 سال گذشته تنها مسئله افغانستان نبود، بلکه یک میانه مشترک بین مردم افغانستان و مردم ایالات متحده آمریکا و هر دو دولت بود و منافع مشترک داشت هر دو کشور، هر دو مردم و هر دو دولت. اما ظاهرا رهبری انتخابات و رهبری جامعه مدنی و رهبری نهادهای دموکراتیک در افغانستان فعالیت میکنند، همهش به دوش افغانها بود و افغانها بودند که مسئولیت این نهادها را به عهده داشت. میبینید چون پروسه مشترک بود، ایالات متحده آمریکا در 13 سال گذشته سرمایه گذاری بسیار هنگفته کرده بود در بخش نیروی انسانی، اقتصادی، نظامی و سیاسی اینا. وقتی در پایان کار، در پایان یک مأموریت 13 ساله در افغانستان، ایالات متحده آمریکا وقتی قرار باشد نیروهایش از افغانستان خارج شود و یک ایده اندکش در افغانستان بمانه و روی بحث دستاوردهای در عرصه دموکراسی و امنیت قضاوت بکنیم، اگر این انتخابات نتونه یک مسیر درست و سالم را پیش بره و مسئله ثبات در افغانستان حفظ نشه و کنترل نشه و ثبات به هم بخوره در افغانستان، یک ناکامی بر ایالات متحده آمریکا در بحث مناسبات منطقه‌ای و رقابت‌های قدرت‌های بزرگ در سطح جهان، یک ناکامی بر ایالات متحده آمریکا محاسبه میشه. به همین خاطر انتخابات افغانستان ربط میگیره به ایالات متحده آمریکا، چون ایالات متحده آمریکا در 13 سال گذشته بزرگترین همکار استراتژیک افغانستان در امر مبارزه با تروریسم و در تقویت دموکراسی و حمایت از دموکراسی. حالا پرسش همینجاست، مشخصا امریکا با این همه همکاری های خود چی نتیجه ای را میخوان از افغانستان با خود ببرند؟ آمریکا ناگزیر هست، در یک ناگزیری گیر کرده که خب باید روی ثقل ثبات در افغانستان کار بکنه و به هیچ قیمتی نگذاره مسئله ثبات در افغانستان با سرنوشت ناخوشایند مواجه شود و کل تلاش ایالات متحده آمریکا در حال حاضر حفظ ثبات هست نه دموکراسی، چون قصه دموکراسی، قصه انتخابات، قصه مشارکت سیاسی و اما و اگرهای مشارکت سیاسی و دموکراسی زیاد برای ایالات متحده آمریکا باور می است که زیاد مسئله نیست و اجالتاً مسئله اگر این ثبات حفظ شود دموکراسی شکست بخوره، آیا این به ناکامی آمریکا نمی انجامد؟ وقتی ما در محور دموکراسی صحبت می کنیم و در محور نقش مردم افغانستان و نقش آفرینی مشارکت سیاسی و اراده سیاسی مردم در شکل گیری حکومت آینده افغانستان صحبت می کنیم و این پروسه ناکام پیش بره و به همین رقمی که به بنبست خورده و مردم افغانستان داره تجربه میکنه و شاهد هست که انتخابات به بنبست خورد و اون مسیری که با رأی مردم قرار بود رقم بخوره قرار نیست رقم بخوره، ظاهر امر نشان میده. در بحث دموکراسی و محاسبات دموکراسی امروز هم در قسمت اول گفتم این یک ناکامی جدی هم برای ایالات متحده آمریکا حساب میشه و هم یک ناکامی جدی برای افغان ها، برای ما افغان ها و انسانی که در افغانستان زندگی میکنه، چون ما هم با چگونگی تجربه انتخابات ثابت کردیم که ما هنوز در حد نرسیدیم که بتونیم از پس تجربه سالم دموکراسی براییم، هم ما به عنوان مردم افغانستان و رای دهندگان، هم ما به عنوان سیاسیون و کسانی که در رهبری سیاسی افغانستان قرار دارد. سپاس از شما. و ایالات متحده آمریکا به عنوان همکار کمک کننده برای پاگیری دموکراسی در قصه دموکراسی ما باور می است که در افغانستان ناکام ماند با توجه به همین تجربه دموکراسی و انتخابات که اجرا شد. سپاس از شما آقای یوسف آشنا. همچنان بیندگان عزیز از شما سپاسگزاریم که در این بحث با ما همراه بودیم. تا برنامه دیگر، بدرود.